امشب در 24 ترامپ میگه جمهوری اسلامی از پا افتاده و مقابل آمریکا در موقعیت خوبی نیست. They're wrong. They know they're wrong. They told us inside and we have it down 100% inspections. And if they were right, رئیس جمهوری آمریکا میگه تهران درباره بازرسی از مراکز هسته اشتباه میکنه و بازرسان در وقت مناسب در ایران خواهند بود. فشار دولت آمریکا بر کنگره برای جبران هزینه‌های حملات نظامی به ایران. پنتاگون برای تامین 80 میلیارد دلار اضافی با قانونگذاران رایزنی میکنه. و سایه تنش‌ها بر آتشبس شکننده اسرائیل و حزب الله. واشنگتن میگه مذاکرات لبنان و اسرائیل از توافق با تهران جداست. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش گفت حکومت ایران به شدت ضعیف شده و واشنگتن در حال رسیدن به یک توافق خوب با تهرانه. به گفته دونالد ترامپ جمهوری اسلامی کاملا از پا افتاده و موقعیت خوبی برای مذاکره نداره. ترامپ تاکید کرده پولی که برای ایران آزاد میشه به کشاورزان آمریکایی داده میشه تا ذرت، سویا و گندم برای ایرانیان خریده بشه. ترامپ همینطور گفته بازرسان آژانس در زمان مناسب در ایران خواهند بود. اشتباه میکنند. میدانند که اشتباه میکنند. این را در جلسات خصوصی به ما گفتند و ما 100% آن را بررسی و تایید کردیم. اگر حق با آنها بود همین حالا مذاکرات را لغو میکردند. طی 47 سال گذشته رؤسای جمهوری دیگر باید این کار را انجام میدادند. اکنون توان نظامی ایران از بین رفته، رهبران آن از صحنه حذف شدند، سامانه‌های راداری آنها نابود شده و عملاً همه چیز از بین رفته است. ایران در موقعیت خوبی برای مذاکرات نیست. با این حال پولی که از تجارت با ایران به دست خواهد آمد میتواند به کشاورزان آمریکایی کمک کند تا ذرت، سویا و گندم به ایران بفروشند، چون ایران با کمبود غذا، دارو و مشکلات اقتصادی زیادی روبروست. نرخ تورم آنها هم به شدت افزایش یافته است. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، هر لحظه که حالا میگذره به نظر جزئیات بیشتری از افق این توافق داره دیده میشه، از جمله خریداری محصولات کشاورزی آمریکا که از یک زمزمه شروع شد، الان رئیس جمهوری آمریکا هم داره به اون اشاره میکنه. تاکید میکنه آقای ترامپ که در ازای پولی که قرار هست که آزاد بشه برای جمهوری اسلامی میتونن محصولات کشاورزی، محصولات مربوط به بهداشت، درمان، دارو به اونها اختصاص بدند. این رو از سمت آقای همتی هم ما الان تاییدیش رو داریم که گفته پولی که آزاد میشه قراره که صرف چنین مواردی بشه. اقلام بشردوستانه بهش میگن، حالا چه گندم باشه، چه سویا باشه، چه ذرت باشه. میدونیم به هر حال ایالات متحده در حوزه تولید سویا و ذرت یکی از کشورهای مهم هست و حرفایی هم که دیروز زده شد اگرچه در شبکه‌های اجتماعی فارسی زبان به شدت مورد انتقاد قرار گرفت، صحبتی که آقای ونس کرد که البته نقل قولی بود از سمت کوشنر که هم کشاورز ما پولدار میشه، شکم مردم ایران هم سیر میشه. این اون چیزی که از روز گذشته داشتیم میشنیدیم خب امروز از زبان رئیس جمهوری آمریکا هم شنیدیم و به نظر میرسه که با تاییدیه‌ای که همتی هم داشته روی این اظهارات این اتفاق خواهد افتاد. اما اینکه به چه ترتیبی همه اینها بخواد پیش بره بسیار جای سوال. جزئیات بیشتر آمده همونطور که خودت میگی، ولی ابهام ها هم داره بیشتر میشه. یعنی یادداشت و تفاهم 14 بند یادداشت و تفاهم در نوع خودش گویا بود، ولی الان که اونها داره اجرایی میشه داریم میبینیم که اختلافات داره بروز میکنه، حرفای مختلف داره زده میشه. مشخصا بند 11 راجع به اموال بلوکه شده جمهوری اسلامی این درش گفته میشه که ایالات متحده متعهد میشه که پولی که قرار آزاد بشه حالا در اون حساب بانکی که هست یا بره به یک حساب دیگه، با توجه به آن حرفی که بانک مرکزی جمهوری اسلامی میگه. بانک مرکزی جمهوری اسلامی به وزارت خزانداری آمریکا میگه خریدار من نامش اینه، رسمش اینه، فلان کسه. وزارت خزانداری موظفه که مجوز بده به خاطر حرفی که بانک مرکزی جمهوری اسلامی زده. این
در یادداشت تفاهم اینها همه با جزئیات ذکر شده. اما امروز صحبتی که رئیس جمهوری آمریکا میکنه یک چیز کاملا متفاوتی است. آقای ترامپ صبح امروز یک نوشته رو در تروث سوشال منتشر کرد و راجع به همین اموال بلوکه شده گفت که اینها قراره بره در یک حساب امانی اسکرو و از اونجا تحت نظارت ایالات متحده قرار خرج بشه. این بسیار متفاوته با اون چیزی که در یادداشت تفاهم آمده بود و خیلی فرق میکنه این دو مسئله با هم. یعنی محدودیت آقای ترامپ داره میذاره، یادداشت تفاهم محدودیت نمیگذاره. اینکه زمینه فراهم بشه برای سرمایه‌گذاری در داخل ایران، اینها چیزهایی است که به لحاظ اقتصادی و مالی داره در کنار یادداشت تفاهم ذکر میشه. خود دولت آمریکا سرمایه‌گذاری نکنه ولی مجوز بده و هر کس دیگری که میخواد در داخل ایران سرمایه‌گذاری انجام بده. این بخش خب خیلی مناقشه برانگیز، سوالات زیاده. امروز آقای روبیو که راهی خاورمیانه شده، قرار بود که به امارات متحده عربی بره، بحرین، کویت، امروز رسید به ابوظبی. اونجا در فرودگاه فردا به این بحث سرمایه‌گذاری آقای روبیو اشاراتی کرد. بریم بشنویم که چه میگه راجع به این مسئله. اگر ایران تصمیم بگیره که یک کشور باشه نه یک جنبش انقلابی که تروریست صادر میکنه، فرصت‌های فوق‌العاده‌ای برای انجام کارهای بزرگ در ایران خواهد داشت. من قول نمیدم که حتما چنین انتخابی بکنن، فقط میگم اگر چنین تصمیمی بگیرن فرصت‌هایی به وجود میاد. این فرصت‌ها میتونه شامل سرمایه‌گذاری باشه. همونطور که دیدید کشورهای دیگه این منطقه از سرمایه‌گذاری به خصوص سرمایه‌گذاری مستقیم خارجی سود بردن. البته این سرمایه‌گذاری از طرف ما نخواهد بود و پول دولت آمریکا هم نخواهد بود. اما فکر می‌کنم تحقق چنین فرصت‌هایی به پیشرفت در مجموعه‌ای از مسائل امنیتی دیگه بستگی داره. مسائلی که باید در روزها و مذاکرات آینده بهشون پرداخته بشه. یک سرمایه‌گذاری الان فرداد محل بحث و مناقشه است. دیگری بحث بازرسی‌های آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای است که محل مناقشه است و بحث دیگر حزب الله لبنان. این بازرسی‌ها رو روز گذشته با هم صحبت کردیم. جمهوری اسلامی انکار میکنه، اما از این سمت ایالات متحده مصر. خود آقای ترامپ هم اشاره کرده که این بازرسی در زمان مناسب خودش انجام خواهد شد و میگه اونا اشتباه میگن. پشت پرده به ما گفتند که بازرسی انجام خواهد شد. این رو آقای ترامپ میگه، ولی از سمت جمهوری اسلامی داره این انکار میشه. از سمت کارکنان آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای هم ما چیزی نشنیدیم که بگن یک سفر قریب الوقوعی دارند یا صحبت‌های راجع به صدور ویزا شده. این هم باز یکی از اون چیزهایی است که الان داره همینطور بیشتر و بیشتر محل مناقشه و بحث میشه. بحث آخر حزب الله لبنان هست. ما نوشته سمیر جعجع رو داریم از لبنان، یک نامه نوشته با آقای ونس و میگه که خدمتی که به مردم لبنان و دولت لبنان میکنی اینه که جمهوری اسلامی رو دور بکنی از لبنان. و خب میدونیم که ممکن بود آقای ونس به این سفر خاورمیانه بره، این اتفاق نیفتاد. آقای روبیو الان اونجا هست. به نظر میرسه که کشورهای حاشیه خلیج فارس، کشورهای عرب منطقه بیشتر مایل هستند که با آقای روبیو بخوان در این رابطه صحبت بکنند. همین امروز در وزارت خارجه آمریکا کمی اونورتر مذاکرات اسرائیل و لبنان در جریانه و کانال 13 اسرائیل هم همین الان فردا داره گزارش میده که اسرائیل ممکنه که بخواد بخشایی از جنوب لبنان رو تخلیه بکنه که در رابطه با مذاکراتیه که همین امروز داره در وزارت خارجه انجام میشه. همه این تحولات رو باید ببینیم که اگر به اختلافات و مناقشه ها و بحث ها نخواد اضافه بکنه که تصویر روشن‌تری میتونه حداقل در روزهای آینده به ما بده. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از کاخ سفید. در مورد این موضوع آتش‌بس اسرائیل لبنان در ادامه برنامه بحث مفصل‌تری با علیرضا نوریزاده خواهیم داشت. ساعتی پیش هم در پاکستان نخست وزیر این کشور در نشست خبری مشترک با مسعود پزشکیان گفت موضوع موشک‌های بالستیک میان ایران و آمریکا هرگز در مذاکرات مطرح نشده و هیچ گونه اشاره‌ای به اون در تفاهم‌نامه وجود نداره. به گفته شهباز شریف موشک‌های بالستیک در ایران اهداف دفاعی دارن و بسیاری از کشورها هم این توان رو در اختیار دارن. On the question of ballistic missile, درباره موشک‌های بالستیک بدون هیچ تردیدی میگم که موضوع موشک‌های بالستیک میان ایران و آمریکا هرگز مورد بحث قرار نگرفت. این گزینه روی میز نبود و در تفاهمنامه هم به هیچ وجه ذکر نشده و در این باره هیچ بحث و ابهامی وجود نداره. اگه ایران به عنوان کشور همسایه ما موشک بالستیک داشته باشه فقط برای مقاصد دفاعی و همیشه هم این کار برای مقاصد دفاعی انجام داده. کشورهای بسیار زیادی در سراسر جهان این موشک‌ها رو دارن. پس چرا باید با موشک‌های بالستیک ایران مخالفت بشه؟ این کار فقط باعث ایجاد مشکل و تأخیر و
سوال برای طرفای درگیر در این موضوع میشه. بنابراین من با قاطعیت میگم که موضوع موشک بالستیک هرگز بخشی از دستورکار مذاکرات نبوده، درباره آن گفتگوی صورت نگرفته و جزئی از تفاهمنامه هم نیست. بهنام طالبلو، مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی‌ها از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. ممنونم آقای طالبلو. فقط هم شهباز شریف نیستش که اظهارات این چنین میکنه، حتی آقای ترامپ اگر یادتون باشه روبروی تعدادی از اعضای کابینش از جمله مارکو روبیو که به شکلی با غافلگیری داشت گوش میداد به حرفای رئیسش، گفتش که عربستان سعودی هم موشک داره، چرا جمهوری اسلامی حق نباید داشته باشه که چنین سلاح‌های متعارفی رو داشته باشه. آیا غافلگیر شدید از این رویکرد آقای ترامپ یا انتظارش رو داشتید؟ ممنونم از دعوتت فرزاد خان. دقیقاً منم غافلگیر شدم. دقیقاً این آقای روبیو، چون این 180 درجه سیاست خارجه آمریکا رو و به خصوص موضع خاص خود شخص دونالد ترامپ رو از این رو به اون رو میکنه. من اتفاقاً تاریخش رو در نظر دارم. 24 ماه آوریل 2018 فکر کنم 2 هفته الی 3 هفته مونده بود تا خود دونالد ترامپ از برجام بیاد بیرون، جلو یه سری خبرنگارا و در کنار خود آقای ماکرون که اون موقع رئیس جمهور فرانسه بود، گفته بود که این چه نوع قراردادیه که اجازه میده جمهوری اسلامی هر زمانی که میخواد به هر جایی که میخواد موشک پرتاب کنه. چنین عبارتی داشت. و سیاست خارجه آمریکا از اون موقع فشار حداکثری راوند اول و فشار حداکثری راوند دوم بسیار بسیار تمرکز کرده بود رو سازمان‌ها، شبکه‌ها، نتورک‌هایی که کمک می‌کنن به ساخت و ساز و صدور و پرتاب و استفاده و بهره‌مند شدن از سیستم موشکی بالستیک جمهوری اسلامی که نه یک بار نه دو بار در 2 سال اخیر فقط، یعنی از 2024 تا به حال، نه یک بار نه 2 بار 15 بار در 15 مورد خاص جمهوری اسلامی از خاک خودش به موشک با استفاده از موشک بالستیک به یک هدف خارجی پرتاب کرده. و جالب تر از همش اینه که اگه می‌خوایم گره بدیم به پاکستان، برای اینجام خود منم دوباره غافلگیر شدم، در ژانویه 2024 خود جمهوری اسلامی ایران واسه اولین بار با استفاده موشک کوتاه‌برد بالستیک به خاک پاکستان هم تجاوز میکنه. آقای طالبلو، من میدونم که در دنیای واقعی بالاخره این قوانین بین المللی الزاما اونطوری که در کاغذ نوشته شده در عمل اجرا نمیشه، ولی بالاخره یک نرم هایی هم وجود داره. چه مکانیزمی واقعا، چه مکانیزم محکمه پسندی اصلا ایالات متحده در دست می داشت اگر میخواست برنامه متعارف موشکی ایران رو متوقف کنه؟ چون طرف ایرانی خواهد گفتش که خب این که دیگه موضوع هسته‌ای نیستش که یک مکانیزم جهانی و قانونی براش وجود داره، همه کشورها حق دارن سلاح‌های متعارف داشته باشن. حق سلاح متعارف بله، حق دفاع از خود بله، ولی ببینید زمانی که جمهوری اسلامی رفت سراغ موشک بالستیک، دقیقاً زمان جنگ ایران عراق به اصطلاح دفاع مقدس، اینا واقعاً واسه پاسخ به تهدیدات و به حمله خاک بودن. ولی جمهوری اسلامی با گسترش این برنامه واقعاً اون رو یک تهدید منطقه‌ای کرد و به نظر من خطای محاسباتی، خطای راهبردی و خطای اخلاقی و سیاسیه که اجازه بدیم جمهوری اسلامی اینجا یک سیاست به اصطلاح متعارف رو پیش ببره، ولی در میدان نبرد با استفاده از این موشک‌ها با تاکتیک‌های دیگه علیه هدف‌های غیر نظامی یک سیاست غیر متعارفی در میدان نبرد داشته باشه و در میدان دیپلماسی یه چیزی دیگه بگه. درسته که شما می‌فرمایید که یک سری مواهده، یک سری عرفایی هست در رابطه با موشک بالستیک و تا حتی پهپاد که به سنگینی سیاست خارجی هسته‌ای که یه سری کشورها و قوانین بین‌الملل مانند هسته‌ای نیستن. اون درسته، مثلا در هسته‌ای NPT رو داریم ولی در بحث بالستیک MTCR رو داریم. ولی جمهوری اسلامی هم از اون سقف‌های MTCR سالهای سال بود که هم از حمل، یعنی توانایی حمل کلاهک بالای 500 کیلوگرم و بالای برد 300 کیلوگرم سالهای سال بود که از اون عبور کرده بود و انواع موشک‌های بالستیکی رو داره که توانایی حمل کلاهک هسته‌ای هم داره. بنابراین اگه هدف آمریکا با این معاهده، با این تفاهم، با این سیاست جلوگیری از دسترسی جمهوری اسلامی به سلاح کشتار جمعی هست و مکانیزم‌هایی که بتونه این سلاح‌ها رو صدور کنه و پرتاب کنه، بایستی
جلوی برنامه موشکی جمهوری اسلامی رو سفت و سخت وایسته و بگیره. ممنونم از شما. بهنام طالبلو، مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن. ممنون. و اما همزمان با پررنگ‌تر شدن نقش اسلام آباد در مذاکرات تهران و واشنگتن، بسیاری درباره اهداف دولت پاکستان سوال می‌کنند و اینکه این کشور چه سودی از این نقش آفرینی میبره. بسیاری از تحلیلگران میگن در صورت ثمربخش بودن میانجیگری اسلام آباد، فرصت‌هایی در حوزه سرمایه‌گذاری، انرژی و تجارت منطقه‌ای نصیب این کشور خواهد شد. قندیل عباس، استاد روابط بین الملل دانشگاه قائد اعظم از اسلام آباد، به ما پیوسته. آقای عباس، خیلی گمانه‌های متفاوتی مطرح شده در مورد اینکه چرا ناگهان اسلام آباد چنین نقش پررنگی رو در چنین مقطع حیاتی و حساسی بین ایران و آمریکا داره بازی میکنه. بعضیا به روابط حسنه پاکستان و عربستان سعودی اشاره میکنن، بعضیا به نقش غیر مستقیمی که اونها ممکنه در مقابل عملا برای چین بازی بکنن، بعضیا به منافع خود اسلام آباد اشاره میکنن. به باور شما کدام هست یا مجموعی از همه اینها؟ سلام عرض میکنم خدمت شما. پاکستان در دوران تاریخ سیاسی خود تونسته یک روابط خوب و حسن با قدرت‌های بزرگ مانند چین و امریکا یک سو و همچنین با کشورهای عربی و ایران از سوی دیگر داشته باشه و این موازنه باعث شده که پاکستان در جریان جنگ امریکا علیه ایران نقش میانجیگرانی رو به عهده بگیره و حتی در نهایت تونست نقش رو به طور موفقیت آمیز و به طور بی‌نظیر ایفا بکنه و نهایتاً این نقش میانجیگرانه پاکستان بود که یک تفاهمنامه میان ایران و امریکا امضا شد و نهایتاً یک جنگ رو فعلا پایان داده و از این فرصت پاکستان هم میتونه که موفقیت‌های دیپلماتیک خود رو تبدیل به موفقیت‌های اقتصادی و سیاسی هم بکنه که در پی سفر که الان آقای پزشکیان اسلام آباد دارن ممکن است چنین بررسی‌ها در اسلام آباد صورت بگیره. ممنونم از شما آقای عباس. دوست داشتم بیشتر باهاتون صحبت بکنم ولی متاسفانه کیفیت ارتباطمون کمی ضعیف است. ممنونم از شما که از اسلام آباد به ما پیوستید. پنتاگون به قانونگذاران آمریکایی گفته که برای تامین هزینه‌های جنگ آمریکا با ایران به حدود 80 میلیارد دلار بودجه اضافی نیاز داره. این مبلغ علاوه بر افزایش بودجه نظامیه که دولت دونالد ترامپ به دنبال تصویب بشه. کاخ سفید هنوز درخواست رسمی بودجه رو به کنگره ارائه نکرده، اما پیت هگست وزیر جنگ آمریکا در روزهای اخیر با اعضای کنگره درباره موضوع گفتگو کرده. دقایق پیش هم درباره مذاکرات ایران و آمریکا سناتور تد کروز به همکارم مرضیه حسینی گفت ارسال پول به افرادی که میخوان آمریکایی‌ها رو بکشن ایده خوبی نیست و هر دلار اون صرف تروریسم میشه. بریم به کنگره آمریکا. خود مرضی هم از اونجا به ما پیوسته. مرضی، چیزی که آقای تد کروز بهت گفت جالبه دیگه، جلب توجه میکنه، برای اینکه آقای کروز از اون مخالفان اصلی آقای ترامپ که نیست، هم حزبی است، در حزب جمهوری خواه، ولی به نظر نگران از این وضعیت تفاهم نامه یا توافق با تهران. شاید نزدیکترین فرد به ترامپ هست که داره به این صراحت انتقاد میکنه از این توافق صورت گرفته. من باهاش صحبت کردم، ازش پرسیدم نظرت در مورد محتوای ارسال این پول چه است؟ گفت اونا سالهاست میخوان ما رو بکشن، چرا باید براشون پول ارسال کنیم؟ گفتم اوکی، فکر میکنی بعد از 2 ماه چرا خواهد داد؟ آیا اینها میتونن اون توافق نهایی رو حاصل بکنن؟ سناتور تد کروز گفت جمهوری اسلامی بعد از 2 ماه هیچ توافقی با آمریکا نخواهد بست، زمان خواهد خرید برای آمادگی بیشتر در جنگ و تاکید کرد که حتی اگر جمهوری اسلامی به صراحت بگه که به دنبال ساخت بمب هسته‌ای نیست، دروغ خواهند گفت. به گفته این سناتور جمهوری خواه و تاکید کرد که ماهیت دروغگوی جمهوری اسلامی غیر اعتماد خواهد بود و طرفین باز خواهند برگشت به جنگ. این صحبت آقای سناتور لینزی گراهام رو مطرح می‌کنه، یعنی اینها حلقه نزدیک ترامپ هستن که همه ابراز ناامیدی می‌کنن به اینکه بعد از 60 روز، بعد از 2 ماه طرفین بتونن به توافق دست پیدا کنن. سناتور لینزی گراهام هم این صحبت رو مطرح کرده که من بذارید بهتون بگم شفاف چه اتفاقی خواهد افتاد. بعد از 60 روز ما برمیگردیم به منطقه، تنگه هرمز رو کنترلش رو با زور در دست خودمون خواهیم گرفت و اگر جمهوری اسلامی هم بخواد مانع ما بشه ما اونها رو نابود خواهیم کرد. این صحبت‌هایی هست که شنیده میشه. دموکرات‌ها نظر مشابهی دارن،
اما به طور متفاوتی مطرحش میکنن. من همین الان با سناتور کیم صحبت میکردم از حزب دموکرات، اون هم به من گفت ببینید فقط در طول همین چند ماه گذشته مردم آمریکا 60 میلیارد دلار به گفته این سناتور پول اضافی پرداختن برای بنزین هاشون. گفت اصلا جدا از هزینه‌های جنگ، جدا از تمام اختلافات، خود این هزینه، خود این ضرری که به اقتصاد آمریکا زده رو چه کسی قرار هست جبران بکنه؟ این نگاه دو حزبی که به طور کلی تا به حال مخالف جنگ بود و حالا هم مخالف این توافقی که حاصل شده. اما به صحبت‌های در واقع به درخواست پنتاگون هم اشاره کردیم. مشخصا می‌بینیم رقم تازه‌ای رو اشاره می‌کنن در خصوص هزینه‌های این جنگ. قبلا گفته بودن 29 میلیارد دلار، یک بار گفته بودن 200 میلیارد دلار، از 11 میلیارد دلار صحبت کردن و حالا رقم جدیدی رو آقای هگزت اعلام کرده. 80 میلیارد دلار هزینه این جنگ توسط پنتاگون اعلام شده. گفته شده که این هزینه جایگزینی تجهیزات نظامی از بین رفته شده و هزینه نگهداری نیروهای نظامی آمریکا در منطقه است. یعنی هزینه پایگاه‌های نظامی آمریکا که در منطقه آسیب دیده رو اصلا حساب نکردن و میگن این 80 میلیارد دارن هزینه رو سعی میکنن خلاصه بکنن برای اینکه بتونن بودجه نظامی خودشون رو تصویب بکنن. این آقای پیت هگزت این روزها فردا تقریبا هر روز کنگره است و انقدر زیاد میاد کنگره که اصلا هیچ رسانه‌ای خبرش رو کار نمیکنه. دیشب اینجا بود، هفته گذشته پنجشنبه اینجا بود، میاد مثل یک لابیست در این راهروهای کنگره میره تو اتاق سناتورها، تلاش میکنه اونها رو راضی بکنه که این بودجه جنگ و این بودجه نظامی پنتاگون که 1.5 تریلیون دلار هست و یکی از بزرگترین بودجه های نظامی آمریکا هست رو بتونه متقاعد بکنه که کنگره اون رو در اختیارشون قرار بدن. اما یک بخشی از مصاحبه من با یکی از سناتورهای دموکرات رو ببینیم و برگردیم. ببین این جنگ از همون اول فاجعه بود و اصلا نباید شروع میشد. حالا که توش گیر افتادیم راه فرار آسونی هم نداریم، ولی خب وقتی داری توی چاهی که کندی میافتی اولین قدم اینه که حداقل دست از کندن برداری. باید همینجا تمومش کنیم. این سناتور هالن بود، سناتور دموکرات از ایالت مریلند. اما یک نکته آخری که میخوام بهش اشاره کنم، مسئله ای هست که سرنوشت این جنگ تنها چیزی نیست که به اینجا کنگره آمریکا گره خورده. سرنوشت توافق هم به کنگره آمریکا گره خورده، به خاطر اینکه در زمان اوباما اینها اومدن قانونی رو تصویب کردن که هر گونه توافق هسته‌ای با جمهوری اسلامی رو باید کنگره تصویب بکنه. اگرچه ترامپ راههای بسیاری داره که این مسئله رو دور بزنه، اما بر اساس قانون موسوم به ایرانا مشخصا در بازه زمانی فعلی این کنگره هست که باید حتی همین توافق اولیه رو تصویب بکنه، به خاطر اینکه جمهوری اسلامی در اون به کلمه تعهدات هسته‌ای خودش اشاره کرده و قانونگذاران دموکرات اگر بخوان میتونن در واقع سرنوشت این توافق رو به نوعی مختل بکنن. اگرچه بنا به تحلیل هایی که من اینجا میشنوم در کنگره آمریکا از سناتورها به نظر میاد که هیچکس تمایلی نداره که وارد این بازی بشه، نه دموکرات ها نه جمهوری خواه، به این دلیل که جمهوری خواه به رغم مخالفتی که دارن نمیخوان رو در روی ترامپ بیستن و دموکرات ها هم نمیخوان، حالا میگن مخالف جنگ بودیم الان هم نمیخوان در قالب مخالف مذاکره حاضر بشن، اما به طور کلی احتمال داره که اینها بتونن در طولانی مدت انقدر در واقع چهره این توافق رو مخدوش بکنن که به گفته مطبوعات آمریکا، به گفته رسانه‌های آمریکا در آینده سرنوشت مشابه برجام برای اون اتفاق بیفته در دوران بعدی ریاست جمهوری در آمریکا. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی از کنگره. شاهین سمیعی کارشناس امنیت ملی هم از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای سمیعی، پنتاگون حرف از این میزنه که 80 میلیارد دلار جنگ با جمهوری اسلامی هزینه داشته. اگر آدم منصفانه چرت که بزنه، بازگشت سرمایه این هزینه چطور بوده بر اساس این تفاهمنامه اولیه‌ای که تا این لحظه می‌بینیم؟ عرض ادب دارم حضور شما جناب فرهزاد بسیار گرامی و مردم دلیر ایران. ببینید، ما اگر بخوایم واقع بینانه به این مسئله نگاه بکنیم، این هزینه کرد برای ایالات متحده بسیار بالاتر از اون چیزی بوده که براش بازگشت داشته باشه. البته ما این رو قبول داریم، بله، که این بودجه برای فقط هزینه جنگ نبوده، هزینه بازسازی ذخایر تسلیحاتی هست، عملیات ناوگان هست، مهمات هست، هزینه‌های پرسنلی هست. همه اینها رو من قبول دارم، اما مسئله عمده اینجاست که بیشتر به نظر میرسه که این مبلغ نه فقط برای بودجه یک جنگ جدید بوده باشه یا اصلا برای پرداخت هزینه‌های جنگ پایان یافته یا به اصطلاح فعلا آتش پس یافته باشه، بیشتر یک حق بیمه شکست توافق فعلیه. در حال حاضر هر دو طرف همگی دارن سعی میکنن که انقدر این مسئله رو خوب جلوه بدن که بگن هیچ گونه خللی ایجاد نخواهد شد و همه بر گفته های خودشون
پایبند میمونن. اما مسئله اینجاست که اون پایبند موندن پایه های بسیار سستی داره و نمیدونن که بر چه اساسی بایستی پایبند بمونن. به همون خاطر من فکر میکنم این در حقیقت این توافقنامه‌ای هم که حالا بهش رسیدن میتونه بهش یک آتشبس سیاسی بگیم، نه یک راه حل پایدار. آقای سمی، 80 میلیارد دلار رقم کمی نیست. تولید ناخالص داخلی خیلی از کشورهای جهان از چنین رقمی کمتر هست. اگر واقعا برنامه آمریکا براندازی بود که در ابتدای جنگ به نظر میرسه چنین دست کم رئیس جمهوری به جهانیان منعکس میکرد که هست، خب چرا مثلا همین رو یکم هزینه نمیکنن در موارد دیگری مثل قدرت نرم، مثل فعال کردن اپوزیسیون یا کمک به اونها؟ چرا فقط هزینه توپ و تانک میشه؟ ببینید، به خاطر اینکه تصمیم سیاسی هنوز گرفته نشده. در ایالات متحده آقای ترامپ یک سری بیانیه هایی رو صادر کرد. حتی به نظر من اون روزی که این تخاصم آغاز شد، وقتی ایشون گفت که ما در آغاز مرحله‌ای هستیم که مردم ایران بتونن سرنوشت خودشون رو به دست بگیرن، یعنی در حقیقت سیگنال تغییر رژیم رو داشت میداد. اما وقتی بعد از اون آمد و اعلام کرد که این تغییر رژیم صورت گرفته، در حقیقت این چرخش‌های لحظه‌ای آقای ترامپ یه مقداری باعث این شد که تصمیم گیرندگان در داخل ایالات متحده هم دچار چندگانگی بشن. ضمناً ما این رو هم نباید فراموش بکنیم که در خود کاخ سفید معاون رئیس جمهور هیچ گونه موافقتی با ادامه این تخاصم نداره، چون به انتخابات سال 2028 خودش داره فکر میکنه. و آقای ترامپ هم در وهله اول یک وعده ای رو داد، اما به نظر من به خاطر این که یک انسجام داخلی در ایالات متحده وجود نداشت و دوم اینکه نمیدونستند که از چه راهکاری بایستی حمایت بکنن، در حقیقت براشون یک تشویش ایجاد شد. ولی این عدم توانایی آقای ترامپ در تصمیم گیری و استوار موندن بر تصمیم خودش هم به ضرر مردم ایران تمام شد و هم به ضرر همپیمانان ایالات متحده، چون اروپایی ها هم قبل از اینی که جنگ شروع بشه همگیشون میگفتن که این حکومت بایستی از بین بره، این رژیم ماندگاری نداره. حتی صدر اعظم آلمان کسی بود که این حرف رو زد. پس ما میبینیم که یه مقداری هم عدم برنامه ریزی درست نظامی که همیشه فکر میکنن برنامه ریزی نظامی میتونه موفقیت سیاسی به دست بیاره، باعث شد که اون موفقیت سیاسی در یک حاله ای از ابهام قرار بگیره. ممنونم از شما. شایان سمی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. حرف از آقای ترامپ شد. همین الان که داریم صحبت میکنیم رئیس جمهوری آمریکا اتفاقا در پنسیلوانیا در کارخانه خودروسازی یا کامیونسازی مک یا ماک داره صحبت میکنه. در ایران همون کامیون ها بسیار محبوب و فعال هستند. در زمینه حمل و نقل اشاره کوتاهی در لحظات گذشته به ایران کرد و تکرار همین حرفی که بارها زده که هرگز اجازه نخواهد داد که ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه. الان کم و بیش در مورد موضوعات داخلی و تعرفه داره صحبت میکنه. اگر اشاره خاصی به ایران بکنه، یک گوش ما به او هست در پنسیلوانیا، حتما شما را هم در جریان قرار خواهیم داد. مذاکره کنیم برای دستمزدهای خوب برای کارگرانمون، برای اینکه اینها به شما نیاز دارن. صادرات آمریکا به دیگر نقاط جهان 150 میلیارد دلار بیشتر شده. شنیدی؟ 150 میلیارد دلار. تصور کنید 150 میلیارد دلار. ما چنین چیزی رو اصلا نداشتیم. ما همیشه کسری داشتیم، کسری تراز داشتیم و حالا 150 میلیارد دلار مازاد تجاری داریم و این چیزی نیست. سناتور اینجا نشسته. چه سناتور خوبی دارید در این ایالت. تو هم سخت جنگیدی دیوید.
خب چند ثانیه از صحبت اون رو گوش دادیم، به امید اینکه شاید بازم به ایران اشاره بکنه، ولی همونطور که شنیدید بیشتر موضوعات داخلی است. همکاران من دارن گوش میدن، اگر در حین برنامه حرفی از ایران بزنه به پنسیلوانیا باز خواهیم گشت. اما همزمان با بالا گرفتن تنش‌ها در جنوب لبنان، حزب الله بار دیگه اسرائیل رو به نقض آتش‌بس متهم کرده و گفته نیروهای اسرائیلی به غیر نظامیان در نزدیکی نبطیه تیراندازی کردند. در مقابل وزارت خارجه اسرائیل با اشاره به انبار مهمات تازه‌ای کشف شده در نزدیکی مرز اسرائیل و لبنان گفته این انبارها سلاح و سایت‌های پرتاب موشک حزب الله با پول ایران که ساخته شده. همزمان وزیر خارجه آمریکا گفته روند مذاکرات لبنان و اسرائیل از توافق با ایران جداست. بله، اون روند جداست چون لبنان یک کشور مستقله و دولت خودش رو داره. وقتی صحبت از لبنان و اتفاقاتی که داخل لبنان میفته میشه، ما مستقیما با دولت لبنان مذاکره و تعامل میکنیم. من به همراه معاون رئیس جمهور لبنان چند لحظه پیش با رئیس جمهور این کشور صحبت کردم و جمعه گذشته با او گفتگو داشتم. نمایندگان ما هم الان مستقیما در محل حضور دارند. البته درباره لبنان یک مسئله مرتبط با ایران وجود داره و اون هم حمایت و پشتیبانی ایران از حزب الله. بنابراین این موضوع در گفتگوهای ما با ایرانی‌ها مطرح میشه. اما درباره آینده لبنان متعلق به مردم لبنانه، از طریق دولت مستقل و منتخب خودشون، و ما هم با همون دولت کار خواهیم کرد. اشاره بکنم که شهر نبطیه بود. علیرضا نوریزاده مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب از لندن به ما پیوسته. آقای نوریزاده، علیرغم فشاری که به نظر آمریکایی‌ها روی اسرائیل دارن میان، اونها ظاهرا پاشون رو در یک کفش کردن که موضوع لبنان هیچ ربط و ارتباطی نمیتونه پیدا بکنه با تفاهمی که بین تهران و واشنگتن در جریان هست. اما به نظر برای ایران همین یک خط قرمز هست. این تناقض، این تفاوت نگاه به نظرتون چقدر میتونه پاشنه آشیل توافق نهایی آمریکا و ایران بشه؟ با درود به شما بینندگان عزیز، به خصوص هموطنان دل شکستم و امیدوار حضورتون عرض کنم لبنان یک کشور مستقله. تا پیش از حضور جمهوری اسلامی دیگر کشورهای عربی هم در لبنان دارای نفوذ بودند، مثل عبدالناصر در دوران ناصری ها یا سوریه بعد از اسد، اینا خیلی نفوذ در لبنان داشتن. نخست وزیرها عوض می شدن با رأی اونا، اما لبنان استقلالش رو داشت، پارلمان لبنان استقلالش رو داشت، تنوع سیاسی در لبنان وجود داشت. معروف بود میگفتن لبنان به اندازه اردوهایی که داره حزب سیاسی داره. 80 حزب رسما وجود داشت، ولی عملا 8 و 9 تا حزب در پارلمان حضور فعال داشت. از سال 1984 وقتی قابله ایرانی علی اکبر محتشمی پور از دل جنبش عمل حزب الله رو بیرون آورد، به مرور لبنان اشغال شد. دقیقاً یک کشور اشغال شد. از یه طرف نیروهای سوری بودن که بنابر توافق بین العرب بعد از جریان طائف اونا هم در لبنان آمدن و خب در لبنان به هر حال آرامشی برقرار بود. فلسطینی‌ها هم بیرون کردن. لبنان امید داشت که بره به سوی اون لبنانی که در دهه 60 و اوایل 70 میشناختیم. متاسفانه جمهوری اسلامی لبنان رو گروگان گرفت و امروز شگفتی آوره. بعد از مدت‌ها که رؤسای جمهوری یا نخست وزیران به نوعی مرعوب یا مغلوب حزب الله و جمهوری اسلامی بودن، رئیس جمهوری داریم آقای ژوزف اون که فرمانده ارتش بود و نخست وزیری آقای ناوسلام که شخصیت بین‌المللی است. این هر دو از اول بران بودن کاری رو که رفیق حریری نتونست انجام بده و جانشو بر سر او گذاشت انجام بده، این خلع سلاح حزب الله. حوادثی که در رخ داد بعد از 7 اکتبر 2023، بعد ماجرای جنگ اسرائیل با جمهوری اسلامی با حماس قبلش، همه اینها عاملی شد برای اینکه حزب الله حضور خود رو بر لبنان سنگین‌تر بکنه. دولت‌ها تصمیم نمی‌تونستن بگیرن، به محض اینکه تصمیم گرفته میشد حتی محله‌ای رو از اسلحه خالی کنن، حزب الله از طریق وزراش، نمایندگان خودش و جنبش عمل جلوی این کار رو میگرفت.
و یه بارم که یادمون از سالها پیشتر به بیروت حمله کرد، تمام روزنامه ها رو بست، رادیو تلویزیون رو خفه کرد برای اینکه مغایر او سخن گفته بود. امروز وضع به نظر من مختلفه، به این دلیل که جمهوری اسلامی در جبهه جنگ پیروزی به دست نیاورده. نیابتی هاش در عراق و در یمن عملاً بیدندان شدن، یا باید گفت گرس هایی که دستشونه پلاستیکی. فقط میمونه حزب الله قدرتشو داره، موشکاشو داره، افرادش هم داره. ارتش لبنان سرهنگش $300 حقوق میگیره. حزب الله یک تفنگدار ابتداییش $500 میگیره و حقوقا تا $5000 بالا میره. بنابراین جوانان شیعه‌ای که کار ندارن یا به هر حال وضع مالی خوبی دادن جذب میشن، بعد ایدئولوژی هم روشون کار میکنه و امروز میگوین حزب الله حداقل 20,000 مسلح کارآزموده داره، تربیت شده، بعضا در ایران، در لبنان و اینا آماده جنگن. دولت لبنان با یه مشکل روبروست، میگوید ما میخواهیم سلاح رو از دست حزب الله بگیریم. اسرائیل میگوید شما نمیتوانید. آمریکا از این وقت در گفتگو با جمهوری اسلامی قائل به این شده که امتیازهایی بده، منتها به شرطن و شروطا، به این معنا که حزب الله دست از جنگ افروزی برداره، از رودخانه لیتانی عبور نکنه و به صورت یک گروه سیاسی در آن. جمهوری اسلامی میگه نه، حزب الله تا زمانی که لبنان اشغاله. قبلا اشغال خیلی معنای محدودی داشت. یه مزرعه در جنوب لبنان بود که اسرائیلی از سوریه گرفته بودن، مال لبنانه. میگفتن اون تخلیه بشه. اسرائیل میگه من آمادم، دولت لبنان میگه من آماده نیستم، چون تخلیه بکنی دست حزب الله میاد. امروز مسئله وسیع‌تره. اسرائیل در چند صد کیلومتر از خاک لبنان، شاید چند هزار باید گفت، حضور داره. حالا حزب الله میگه باید از جا برن بیرون، ما آزاد باشیم، اسلحه‌مون هم حفظ کنیم. بنابراین ما با یک معضل بزرگ منطقه‌ای و جهانی روبرو هستیم و من نمیدونم آقای ترامپ میخواد چیکار کنه، چگونه میخواد با جمهوری اسلامی در این مورد کنار بیاد. این مورد یعنی پیروزی جمهوری اسلامی. اگر آقای ترامپ کنار بیاد، برای که لبنان میخواد نفس بکشه، زندگی کنه. سالهاست میلیون‌ها توریست عرب که تابستان‌ها به لبنان میادن، هتل‌ها پر رونق بود، خیابان‌ها پر رونق بود، دیگه نمیان. ویلاهایی که خریدن خالی مونده. بنده روزنامه‌نگار که عاشق لبنان بودم و حداقل سالی یه بار میرفتم، سالهاست نمیرم از ترس حزب الله. نمونه‌هایی داریم از ایرانیایی که رفتن، حزب الله دستگیرشون کرد، به ایران تحویل داد، محمد خاتمی یکی. بنابراین میخوام بگم ما در یه شرایط خاصی قرار داریم. مردم لبنان خستن، آزردن، آزادی کشورشون رو میخوان ولی قدرتشون ندارن. حالا معلوم نیست آقای ترامپ که قبلا چطور ببخشید حرفتون قطع میکنم آقای نوریزاده، چطور چنین رویینتنه به عملا حزب الله؟ داستان پیجرها رو به یاد داریم. جمهوری اسلامی که سوریه رو از دست داد، اون کریدور رو مستقیم رو به لبنان دیگه نداره، زیر فشار جنگ و تحریم و آنطوری که آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها میگن تضعیف بی سابقه جمهوری اسلامی، به نظر اون کمک‌های مالی گذاشته هم نمیتونن بکنن. نه فقط در جنوب لیتانی، در خود بیروت هم، در زاهیه هم یکسره اسرائیل داره بمباران میکنه. در خود لبنان هم دولت آقای اون چندان دل خوشی از حزب الله نداره، بر کسی پوشیده نیست. خود شما به شیعیان اشاره کردید، اونها هم بالاخره چیزی نزدیک 30% جمعیتن. یعنی همه این پازل رو وقتی کنار هم میذارید، هر گروه دیگری باشه، شاید آدم بعد تصور بکنه که زیر این همه فشار چند جانبه باید تضعیف بشن و نابود بشن، ولی میبینیم که همچنان موشک پرانی میکنن به سمت اسرائیل تا اندازه‌ای که امنیت اسرائیل به مخاطره میندازه. چه هست دلیل این توانشون برای ادامه و بقا؟ اطمینان خاطری که جمهوری اسلامی بهشون میده. وقتی آقای نعیم قاسم رسما میاد میگه جمهوری اسلامی خروج اسرائیل از لبنان رو شرط اساسی مصالحه با امریکا گذاشت، اطمینان خاطر بهش دادن که با این قدرت میاد حرف میزنه.
تمام کادرهای درجه یک حزب الله کشته شدن. الان مثل خود سپاه غیر یه چند نفر بقیه کادرها همه درجه 3 و 4. اما آنچه جمهوری اسلامی در لبنان ساخت هنوز باقی است. یادتون باشه بعد از جنگ قبلی اسرائیل با حزب الله جمهوری اسلامی 4 میلیارد در لبنان هزینه خرج کرد. بیمارستان ها ساخت، جاده ها ساخت، چند صد ساختمان آپارتمان های بزرگ ساخت برای ساکنان اون مناطق. اینا هنوز هست، هنوز اسرائیل اینا نابود نکرده. به اضافه اینکه حزب الله از نظر سلاح بسیار قویه. خودشون دیگه یاد گرفتن پهپاد بسازن، خودشون یاد گرفتن موشک‌های کوتاه‌برد بسازن. به اضافه اینکه جمهوری اسلامی در سالهایی که راه براش باز بود هزاران موشک و پهپاد مواد منفجره در لبنان پنهان کرده. اینا هنوز اسرائیل میره دو جا رو میگیره، ویران میکنه، ولی کل بازی هنوز در دست اسرائیل نیست. لبنان یک کشور عجیب پیچیده است. روستاهایی داره که واقعا رفتن به اونجا هنوز هم سخته. اسرائیل نمیتونه تمام ارتشش رو مشغول بکنه به اینکه برن خونه به خونه بگردن و پیدا کنن اسلحه حزب الله کجاست. مساجد همه اسلحه خانه است، بیمارستان ها اسلحه خانه است. بنابراین حزب الله در لبنان یک بیماری است، یک سرطانی است که اتفاقا فقط ایالات متحده آمریکا و اسرائیل توأماً قادر بودن از نفس بیاندازنش. حزب الله دیگه نمیتونست جنگ جویی بکنه. حزب الله میتونست به عنوان یک کیان، یک گروه سیاسی مثل بقیه احزاب تو پارلمان نماینده داشته باشه، وزیر داشته باشه، اما با یک اجندای جدید، با یک مانیفست جدید. این حزب اللهی که هست همونه که علی اکبر محتشمی ساخت و بعداً آقای حسن نصرالله تبدیلش کرد به مقتدرترین گروه نیابتی برای جمهوری اسلامی و سوریه، و امروز هم با از دست دادن سوریه هنوز جمهوری اسلامی به او به عنوان فرزند اصلی نگاه میکنه، در حالی که بقیه نیابتی ها فرزند خواندن. مشخصه که آقای ترامپ بسیار مشتاقه که این تفاهم با ایران به نتیجه برسه و طرف ایرانی هم خب اون رو گره زده به موضوع لبنان. اگر خیلی کوتاه بفرمایید، آیا به این شکل، به شکلی ناخواسته شاید آمریکا حافظ حزب الله لبنان بشه در مقابل اسرائیل؟ تردیدی نیست. من در مصاحبه‌ای که دارم با رسانه‌های لبنانی بخون تلویزیون‌ها اغلب این سوال رو مطرح میکنن که آقای ترامپ چی از جون ما میخواد؟ آقای ترامپ اومد جنگ کرد تو خاورمیانه، ما رو بیشتر درگیر کرد. الان حزب الله با پررویی میاد تهدید میکنه. بنابراین من گمان نمیکنم آقای ترامپ با این برنامه‌ای که داره، با گزینه‌ای که برای او بسیار مهمه، آقای قالیباف که برای ایشون یک رهبر جدیده، اصلا فراموش کرده قالیباف کی بوده، دزدیاش، آدمکشیاش، برایشون یه رهبر جدیده. گمان من این است آقای ترامپ فشارهای بیشتری برای اسرائیل وارد خواهد کرد، اما در یه نقطه میرسیم که به نظر من اسرائیل با نتانیاهو یا بی نتانیاهو زیر بار فشارهای ترامپ نخواهد رفت، حداقل در مورد لبنان. ممنونم از شما. علیرضا نوری‌زاده، مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب از لندن با ما. قبل از پایان برنامه فرصت کوتاهی داریم تا دوباره به پنسیلوانیا بریم. در جریان صحبت‌های مختلفی که در برنامه امشب داشتیم، آقای ترامپ چند باری به ایران اشاره کرد. می‌خوام خلاصی از آنچه گفت و براتون بگم. آقای ترامپ با انتقاد از اوباما درباره برجام گفت اونها فکر کردن میتونن با پول به ایران برای صلح رشوه بدن، نه تنها چیزی که اونها میفهمن چکشه مثل عملیاتی که انجام دادیم و برنامه هستی اونها رو هدف قرار دادیم. آقای ترامپ گفتش که داریم روی یک توافق منصفانه با ایران کار میکنیم و اوضاع خیلی خوب داره پیش میره. این علیرغم انتقاداتی است که بسیاری در کنگره آمریکا از او دارن، از جمله بعضی از همحزبی های او، کمان که در طی برنامه هم شنیدید که سناتور تد کروز به همکارم مرضیه حسینی چه گفت. اجازه بدید برنامه رو با همین تصاویر زنده از پنسیلوانیا، جایی که دونالد ترامپ داره در شرکت خودروسازی مک صحبت میکنه، به پایان ببریم.